بچهای من ذرت مکزیکی خیلی دوست دارن. یه لیوان کوچیکشی که بازار میگیری میشه 70,000 تومان. گفتم خودم درست کنم، هم به صرفه باشه هم بهداشتی و سالم باشه. بریم با هم دیگه درستش کنیم. ابتدا قاشا رو اسلایس کردم. از قاشای کوچیک استفاده کردم که راحت پخته بشن و به ترکیب ذرتمون بیاد. بعد داخل کره تفت میدیم. شعله رو میکشم بالا که آب نندازه و رنگش زیاد تغییر نکنه. بعد ذرت‌های پخته شده رو بهش اضافه میکنم و ادویه‌جات اصلیش که فلفل سیاه و آویشنه و از نمک‌های معدنی طبق معمول استفاده کردم که سالم باشه و کاملا ارگانیک. همیشه از این نمک‌ها استفاده میکنم. آیدیش کپشن براتون میذارم، یه سر به پیج دوستمون حتما بزنید. چیپس خلالی هم بهش اضافه میکنم، تفت میدم و حالا سس و پنیر پیتزا دربش رو میذارم که پنیرمون آب بشه و میشه این خوشمزه. خیلی عالیه، حتما امتحانش کنید. یه سرم به پیج این دوست عزیزمون بزنید. مرسی از